سلام دکتر صاحب عزیز، به مedi Medix خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. ما به ادامه درس های آناتومی مان امروز در مورد توراکولومبار فاشیا صحبت می‌کنیم. صفاقی که در ناحیه توراسیک یا صدر ما موجود است و همچنان در ناحیه لومبار موجود است یا در قسمت کمر. این یک صفاق از جمله صفاق عمیق است، یک پوش کنکتیو تیشو است که باعث از این میشه که عضلات عمیقی ما را از عضلات سطحی و از عضلات میانه که اینترمدییت است از وجه جدایشون میسازه. ببینید در این قسمت توراکولومبار فاشیا را ما انزرشنایش برای شما بگویم و ارتکازات چه که در کدام ساحات یا ارتکازات دارن. انزرشن یا ارتکازات شه. انزرشنز. ارتکازات از این ببینید یکی که از در قسمت سرویکال ریژن. سرویکال ریژن یا در ناحیه گردن. در ناحیه گردن همراه با دیپ فاشیایی که در خود گردن است همراه از او یک جای میشه. با چی یک جای میشه؟ با دیپ فاشیایی که در ناحیه نک موجود است. همراه با دیپ فاشیای نک همراه از چی میشه؟ یک جا میشه. بعد از او در ناحیه توراسیک اگه صحبت کنیم، در ناحیه توراسیک با چی یک جای میشن؟ توراسیک ریژن یا ناحیه صدر. در ناحیه صدر که است توراکولومبار فاشیا از قسمت اسپاینوس پروسس تمامی توراسیک ورتبراها منشأ میگیرن. البته از قسمت میدیال. ببینید این به دو بخش در ناحیه توراسیک در دو قسمت یعنی انزرشن میکنن. دو قسمت یا ارتکاز میکنن، یکی میدیالی و دیگر لیترالی. میدیالی یعنی اونسی، لیترالی یعنی وحشی. در میدیال که از به اسپاینوس پروسس تمامی توراسیک ورتبراها اسپاینوس پروسس توراسیک all thoracic vertebrae در قسمت با یا ارتکاز میکنه و در لیترال با angle of ribs یعنی با قسمت زوایای اضلاعهای ما یا قبرقه های ما با یا ارتکاز میکنه. ببینید تا این قسمت برای شما میخوایم یک بار پس جمع‌بندیش کنم. گفتیم توراکولومبار فاشیا از جمله صفاق‌های عمیقی ما می باشه که باعث از این میشه که عضلات عمیقی که در ناحیه بک موجود است یا را میپوشانه. انزرشن یا ارتکازاتی که داره در قسمت سرویکال ریژن با دیپ فاشیا یا صفاق عمیقی که در قسمت گردن موجود می باشه همراه از او یک جای میشه و در قسمت توراسیک ریژن که از در قسمت توراسیک ریژن باز بعد دو قسمت ارتکازاتش می باشه. در قسمت میدیال همراه با اسپاینوس پروسس تمامی توراسیک ورتبره ها ارتکاز میکنه و در قسمت لیترال همراه با انگل اف ریبس ارتکاز میکنه و در قسمت توراسیک ریژن که است در این ساحه باید بر شما بگویم که باعث از این میشه که اول خب باعث پوشانیدن دیپ مسلز میشه. کاور دیپ مسلز یعنی در این ناحیه اول خب عضلاتی که عمیقی که در این ناحیه موجود میباشه و را میپوشانه و بعد از اینکه یارا میپوشانه یک کار دیگه هم میکنه که باعث وظیفه دیگه که از در اون ساحه است که باعث جداسازی deep muscles از intermediate و همچنان از superficial muscles میشه. intermediate و superficial muscles یعنی در ناحیه توراسیک یکی خو عضلات عمیقه را پوشانید و همچنان از عضلات میانه و عضلات سطحی او را جدا میسازه. این بود در ناحیه توراسیک. بعد در ناحیه لومبار سرش صحبت میکنیم. در ناحیه لومبار ریژن یا در ناحیه کمر، در این ناحیه که است امی توراکولومبار فاشیای ما که سه لایه را میسازه. در این ساحه چی را میسازه؟ سه دانه لایه. سه لایه را میسازه. این سه دانه لایه ما را یکی لایهش هست که به نام انتریور یاد میکنیم. یکش میگیم انتریور لایر. اول میگیم پوستیریورش اول در موردش صحبت میکنیم. پوستیریور لایر. بعد از او میدل لایر
middle layer و آخرش هم anterior layer. 3 دونه لایه داره: posterior layer، middle layer و anterior layer. خب اول میایم در تصویر بر شما این نشان میدیم که این 3 دونه لایه در کجاها قرار دارن و از کجاها منشأ میگیرن. ببینید یک تصویر شما فرض کنیم که به شکل ترانسورس ما را قطع کردیم. یک مقطع گرفتیم از ناحیه کمر به شکل ترانسورس یا مستعار است که اینی شما فرض کنین که اینی که از لومبار ورتبرای فقره لومبار چهارم ماست. به طور مثال اینی لومبار ورتبراست، به رنگ سیاه که ما ترسیمش کردیم یک دونه فقره لومبار می باشه. خب و در اطراف از یک از عضلات است و این ساحه هم که است به رنگ آبی ای هم جلد است، پایین ترش به رنگ سیاه رنگ که برای شما نشان دادیم شحمیات است که در این ساحه است. ما بالای ازش کار نداریم، فعلا فقط در این قسمت بالای چی صحبت میکنیم؟ بالای امی توراکولومبار فاشیا ما صحبت میکنیم. ببینید یک لایه توراکولومبار فاشیا در ناحیه لومبار ریژن که است او را به نام چی یاد کردیم؟ به نام این لایه است که به نام پوستریور لیرش یاد کردیم. پوستریور لیر، این را به نام پوستریور لیر یاد کردیم. خب ببینید پوستریور لیر که است از کجا اینا منشأ میگیرن و به کدام طرف سیر میکنن؟ پوستریور لیر اینی لایه است که به رنگ سبز رنگ شما در اینجا میبینید از قسمت اسپاینوس پروسس منشأ میگیرن. در این قسمت برای شما نوشته میکنم پوستریور لیر اورجینش از کجا هاست، برای شما این در این قسمت نوشته میکنم. اورجینش از قسمت اسپاینوس پروسس فقرات سپاینوس پروسس فقرات لومبار و سکرال، یعنی از تمام سکرال ورتبراها و از تمام لومبار ورتبراها از اسپاینوس پروسسشان منشأ میگیره و همچنان یکی خویی شد و همچنان از سوپرا سپاینوس لگامنت از این قسمت هم منشأ میگیرن. این قسمت های است که از این منشأ میگیرن و سیر میکنن به طرف لترال بالاخره یا سیر میکنن. خب ببینید در این ساحه ما برای شما گفتم که از اسپاینوس پروسس، اینی اسپاینوس پروسس است، از اسپاینوس پروسس فقرات لومبار و همچنان سکرال و در این ساحه شما میفهمید که دیگه قسمت سوپرا اسپاینوس لگامنت هم است، ما در درس قبلی خواندیم. از این قسمت یا منشأ میگیرن و طرف لترال سیر میکنن. شما ببینید به طرف لترال به این شکل سیر کرده، این قسم به این طرف سیر کرده و به این شکل به این طرف هم سیر میکنن، به هر دو طرف سیر میکنن. این رو به نام پوستریور لیرش یاد میکنیم. شما ببینید در این قسمت عضلات موجود است، اینی ساحه عضلات موجود است. اینی عضلاتی که در این ساحه است این رو به نام چی یاد میکنیم؟ اینی عضلات ما این قسمت پاک میکنیم، در اینجا نوشتهش میکنیم. این عضلات به نام ارکتور سپاینی یاد میکنیم. ارکتور سپاینی گروپ. ارکتور سپاینی گروپ ما در مورد گروپ صحبت کرده بودیم. اینی گروپ که است در این ساحه موجود میباشه و posterior layer thoracolumbar fascia که است باعث از این میشه که erector spiny muscles که در این ساحه موجود میباشه ایرا از intermediate گروپی که در این ساحه موجود میباشه از عضلات دیگه که در این ساحه هست از او جدا میسازیش. خب این شد posterior layer. بعد از او در اینی ساحه شما ببینید اینی لایه دیگه موجود است. اینی لایه است. اینی لایه. این لایه را به نام middle layer یاد میکنیم. میدل لیر یا لایه متوسط، لایه متوسط یا میدل لیر. خب میدل لیر که از کدام قسمت آغاز میشه؟ از قسمت ترانسورس پروسس. میبینید اینی ترانسورس پروسس است. از قسمت ترانسورس پروسس منشأ گرفته و به طرف لترال قسم سیر کرده. ما در این قسمت برای شما نوشته کنم میدل لیر. این قسمت است میدل لیر. از کدام قسمت اورجین گرفت؟ منشأشان یا اورجینشان از قسمت ترانسورس پروسس لومبار ورتبراها. ترانسورس پروسس لومبار از قسمت ترانسورس پروسس لومبار ورتبراها منشأ میگیرن و همچنان از قسمت انتر ترانسورس لگامنت. انتر یکی خویی شد، این قسمت یکی و دیگه از انتر ترانسورس لگامنت. لگامنتی که بین دو دانه ترانسورس پروسس ها موجود است از او همی منشأ میگیرن. این شد میدل لیر. میدل لیر ما گفتیم از این ساحه منشأ گرفت، از قسمت یکی ترانسورس پروسس فقرات لومبار منشأ گرفت و دیگه از قسمت انتر ترانسورس لگامنت منشأ گرفت و به طرف لترال قسم سیر کرد. بعد از او در قسمت قدامی شما ببینید این قسمت
یک لایه دیگه موجود است. این لایه را به نام anterior layer یاد میکنیم چون به طرف قدام موجود است. anterior layer یا لایه قدامی. شما ببینید این قسمت یعنی از طرف خلف است، از قسمت بک. اگر ما بر شما بگویم از این قسمت شروع میشه، جلد است، بعد زوم و عضلات است و به خاطر است که پوستریور میگیم، به خاطر که در این طرف خلف قرار داره. مدیال میگیم چون نسبتاً به طرف متوسط قرار داره و انتریور میگیم چون ببینید از این به بعد دیگه بطن شروع میشه، قسمت بطن ما شروع میشه، به خاطر این انتریور میگیم چون به طرف قدام قرار داره. خب انتریور لایر ما از کجا شروع میشه؟ این هم از قسمت ترانسورس پروسس ما شروع میشه و به طرف لترال یا به طرف وحشی هم قسم سیر میکنن. شما ببینید پوستریور لیر باعث شد که ارکتروسپاینی را از قسمت اینترمدیت جدا بسازه و در این قسمت همچنان غیر از اینکه یا را با هم دیگر جدا میسازه، در قسمت ببینید یک عضله دیگه در این ساحه موجود است. این عضله را بر شما میگم. ما در این قسمت عضله را بر شما نوشته میکنم نامش. این عضله را بر شما میگم. ما این عضله را به نام کوادراتوس لومبروم یاد میکنیم. کوادراتوس لومبروم که یکی از عضلاتی است که در ناحیه بطن ما موجود می باشد. به خاطر ما در بخش بک نخواندیم، به خاطر که این در بخش بطن موجود است و همچنان اینی دو دانه لایه را که شما در این ساحه می‌بینید باعث از این میشه که اینمی عضله را از قسمت عضلات بک ما جدا بسازد. در پهلوی از این که باعث میشد که دیپ مسئله از اینترمدیت سوپرفیشال جدا بسازه، همچنان شما می‌بینید که کوادراتوس لومبروم که یکی از عضلات است که در ناحیه بطن ما موجود است، او هم جدا ساخته از قسمت بطن ما و از قسمت عضلات بک ما البته از یا جدایش می‌سازه. این بود وظیفه توراکولومبار فاشیا ها. شما ببینید یک چیز دیگر بر شما بگویم که پوستریور لیر توراکولومبار فاشیا که در این قسمت سیر میکنه و میره باز با مدیال لیرش در این ساحه یک جای میشه و شما اگر متوجه شده باشین اینی ارکتروسپاینی مسلس است. اینی که در این طرف است اینی رو به نام لاتیسموس دورسی یاد میکنیم. چی است این نامش؟ این رو به نام لاتیسموس یاد میکنیم. لاتیسموس دورسی. شما متوجه شدین در این ساحه که ارکتروسپاینی مسئله باعث شده که لاتیسموس دورسی از توراکولومبار فاشیا باعث شده که ارکتروسپاینی مسئله از لاتیسموس دورسی جدا شود. پس در جدا شدن از گفتم که رول مهم را ایجاد بازی میکنه. پس ببینید پوستریور لیر رفته با میدل لیر یک جای شده و همچنان میدل لیر باعث از این شده که کوادراتوس لومبروم از لاتیسموس دورسی جدا شود. در جدا سازی از هم رول داره. بعد از او میدل لیر و انتریور لیر هر دویش یک جای شده. در این ساحه میبینین هر دویش یک جای شده. باعث از این شده که یک اپینوروتیک ریژن را بسازن. چی را بسازن؟ یک اپینوروتیک ریژن را بسازه یا یک منشه اپینوروزی را بسازه. اپینوروزیس تندون، یک نوع تندون است. تندون چی رو بگیم؟ محلی که عضله با یک صفاق وصل میشه یا محلی که عضله با استخوان وصل میشه رو برام تندون یاد میکنیم. پس یه اپینوروتیک ریژن میسازه محلی که از یه باز یک عضله دیگه منشأ میگیره. یعنی این یا انتریور لیر و میدل لیر یا با هم دیگر یک جای میشن، یک اپینوروتیک ریژن میسازه که از این ساحه باز یک عضله دیگه منشأ میگیره به نام ترانسورس ابدومینیس. خب از یک قسمت اپینوروتیک ریژن ترانسورس ابدومینیس را میسازه. خب دکتر صاحب عزیز، این بود درس امروز ما که در مورد توراکولومبار فاشیا ها صحبت کردیم. خدا کنه که از یک چیز را آموخته باشین. در درس بعدی ان شاء الله که در مورد اسپاینال کارد اناتومی صحبت میکنیم. تا بعد خدا یار و مددگارتون.